با عرض سلام مجدد. ما امروز میخوایم در خصوص استایل ها و انواع تنظیمات خطوط در رویت بپردازیم. خب تنظیمات خطوط در رویت بسیار مفصل هستش و تقریبا هر آن چیزی که شما فکرشو بکنید برای تنظیمات خطوط خواهیم داشت. من ابتدا اومدم یک لاین رو ترسیم کردم و تکثیر کردم و چندین استایل رو اینا گذاشتم و وقتی روشون کلیک میکنم خب از تب مودیفای اینجا من استایل های مختلف اینها رو میبینم که خب من اینجا فقط رفتم یکی از اینها رو انتخاب کردم و این استایل ها رو قرار گرفته. حالا اینکه رنگ چی باشه، وزنش چه ضخامتی داشته باشه، که البته ما این برای اینکه ضخامت ببینیم باید این دکمه تین لاین رو خاموش بکنیم و اینکه چه پترنی داشته باشه، کجا و چجوری تنظیم میشه. خب همونجوری که متوجه شدید من از اینجا این پترن ها رو تغییر دادم، اما آیا این پترن ها باز هم قابل تغییر هستن یا نه؟ بله، ما میتونیم اینها رو اصطلاحاً اووررایت بکنیم و با توجه به که خود اون لاین یک پترنی داره، همون پترن رو هم میتونیم روش یک تغییر دیگری داشته باشیم و تنظیمش کنیم. میام قسمت override by element این رو کلیک میکنیم و اینجا خب یه گزینه رو هالفون داریم که اگر هالفتون رو انتخاب بکنیم خط ما به صورت ترانسپرنت 50% نمایش داده میشه که من برمیگردونم به حالت قبلی خودش. بحث پترن رو داریم که خب پترن های زیادی اینجا طراحی شده که این پترن ها باز از جای دیگه تو قسمت منیجمنت بعداً بهش خواهیم رسید. اینجا میتونیم خودمون هم بسازیم و تغییرشون بدیم. جدا از این موضوع میتونیم رنگش هم تغییر بدیم. فرض کنید من میام رنگ این سبز رو براش در نظر میگیرم، تا خوش رنگی سبز بود، من یه رنگ متفاوت رنگی مثلا نارنجی اپلای میکنم روش اعمال میشه. وزن که همون بحث ضخامتش هم هست، من میام اینجا یه عددی میذارم و مثلا اینو تغییر میدم که این وزن هم جای دیگری تعریف شدن و ما بهش خواهیم رسید. خب آیا ما میتونیم یک پترنی هم بسازیم؟ بله، همینجا من میتونم پترن بسازم و خب پترن های موجودم البته میتونم ادیت کنم و تغییرشون بدم. خب من یه نیو میزنم برای پترن ساختن. اولا من یک اسم برای این پترن میذارم، مثلا میذاریم 01. بعد خب باید ترکیبی از خط تیره، نقطه و فاصله که اسپیس هست باید بینشون در نظر بگیرم. چون واحد به میلیمتر هست من میگم دش 2 میلیمتری، بعد یک عدد اسپیس باید براش بذارم که این اسپیس هم میتونه 1 میلیمتر فاصله داشته باشه و یک عدد نقطه که در پایان هم باید دوباره یک عدد اسپیس من براش در نظر بگیرم. خب الان من اینو اوکی میکنم و صفری که اینجا اعمال شده و اگر اینو اوکی کنم و این صفری که من اعمال کردم روش بزنم، خب پترن من به یک چنین چیزی تغییر پیدا میکنه. خب من هر مدل پترنی که بخوام میتونم اینجا بسازم. اما این پترن الان اگر من روی این انتخاب بکنم و روی لاین بیم، اینجا توی استایل های من نیست. میخوام تو استایل های خودم به عنوان یک پترن استایل جدید گذاشته بشه و چیکار کنم؟ اول یه نکته بگم که من اگر دوباره من LI کیورد رو میزنم و یک لاین دیگه از همین مدل لاین میزنم، نگاه کنید این استایلش لاینه، این هم استایلش لاینه. چرا این همچنان استایل قبلی خودش رو رعایت کرده؟ به خاطر اینکه من از override by element استفاده کردم. اگر من از override by category استفاده کنم، یعنی هر مدل لاین استایلی که من الان از نوع لاینز باشن و بیام بذارم بر فرض روی صفر، خب میاد اون صفر رو روش اعمال میکنه که البته اون چون به صورت المنت در تکیه اعمال شده دیگه روش من نخواهم داشت. من الان چند تا لاین میکشم از مدل فرض کنید این سری هیدن لاین، من چند تا هیدن لاین ترسیم میکنم و روی این سری با کاتگوری میذارم که میبینید روی تمام هیدن لاین هایی که من الان انتخاب میکنم و با کاتگوری تغییر حالا ماهیتش میدم روشون اعمال میشه. مثلا میذارم روی صورتی اوکی، ویتش هم مثلا بذاریم روی 5. ببین همه با هم دیگه تغییر کردن. حالا اگه بخوام کلا یه استایل جدید بسازم و این استایل ها بمونه، از کجا میاد تنظیم میشه؟ من میام تو سربرگ منیج، قسمت ادیشنال سیتینگز، قسمت لاین استایل، میبینید لاین ویتس و لاین پترن هم اینجا داریم. لاین پترن که با هم دیگه کار کردیم، همون کاری که اونجا انجام دادیم این لاین پترن همونه، اما میره لاین ویتس و لاین استایل. قبلش با لاین ویتس بزنم. لاین ویتس هم خب اعدادی که داشتیم 1 2 3 4 5 تا عدد 16 می اومد، با توجه به اسکیلی که ما خواهیم داشت و بعد حالا خروجی پی دی اف میگیرید یا همون لازم میخواید چاپ بکنید، این ضخامت ها به میلیمتر تغییر خواهند کرد. یعنی شما اگر اسکیلتون رو تغییر بدید و روی یکی از این اعداد این لاین ها رو تنظیم بکنید و همون نسبت آن چیزی که میبینید و این لاینتون خاموش باشه، اون هم میشه ضخامت پرینتتون که خب اینم قابل تغییر و اضافه کردن است. اما نکته اساسی توی لاین استایل، توی لاین استایل ما میتونیم اینجا
لاین های جدید رو برای خودمون بسازیم یا همین لاین های موجود رو تغییر بدیم. در فرض مثال میتونید همین مدل لاین که رنگ سبز داشته میتونید بیاید همینجا رنگش رو به قهوه‌ای تغییر بدید و اگر من الان این لاین استایلی بودش که حالا رنگش قهوه‌ای بود و اگر یک لاین رو دوباره از نوع لاین استایل معمولی بکشم خب این رنگ در میاد. حالا من چجوری میتونم که بسازم؟ میام تو قسمت لاین، قسمت نیو و یک اسمی براش میذارم. فرض کنیم میذارم لاین 201. خب روی اوکی میکنم. روی این لاین الان میخوام یک سری تغییرات بدم. یکی اینکه آقا اون پروژکشنش یا لاین ویت یا همون ضخامتش رو چه عددی باشه. فرض میذارمش روی 6. رنگش چی باشه؟ رنگش رو فرض میذارم روی فرض کنید مثلا این مدل قهوه یا مثلا این مدل سبز. بعد خب پترنش چی باشه؟ پترن هم خب ما یکی ساخته بودیم دیگه. چه پترنی که اونجا ساختیم اینجا ظاهر میشه، چه پترن های موجود خود رویت رو من انتخاب میکنم. فرض کنید لاین داش. الان اینو اوکی میکنم. حالا من چون اون که خودم ساختم میخوام همون رو داشته باشم، الان اوکی میکنم و اگر این سری ال آی کیبورد سیستم رو بزنم و اینجا بیام میبینم که این لاین صرف با این پترن صورتی و این رنگ رو خواهم داد. چون من اونجا رنگ سبز انتخاب کردم برای من سبز کشیدش، این رنگ بودش. حالا من میتونم بازم اینو تغییر بدم به همین رنگ نارنجی که اگه دفعه بعد کشیدم به همین رنگ نارنجی برای من ظاهر بشه. خب لاین صرف بیاد اینجا و فکر کنم این مدل نارنجی بودش. اوکی. خب ببینید هم تغییر کرد و هم از این به بعدم از این لاین 01 من 201 من بکشم خب از این مدل استایل خواهیم داشت. اما یک نکته بسیار جالب، رویت یک امکانی برای ما گذاشته. جدا از این که خب از این لاین ها میتونیم تو کار خودمون استفاده کنیم، روی کار خودمون هم میتونیم لاین های رو بذاریم. الان نگاه کنید این یک مدلی سه‌بعدی بسیار ساده ای هستش که سقف، در و پنجره داره. خب دیوارهایی هم بهش کشیده شده. این خطوطی که الان داره نمایش داده میشه خطوط دیفالت خود رویت است. من میخوام فرض کنید این سقف ها رو رنگ نقطه چین همین 201 که گذاشتیم به صورت نارنجی بکشم. کافی شما تو قسمت مودیفای اینجا خیلی ریز کوچیک داریم به نام لاین ورک که هاتکیش هم هست LW. روی این انتخاب میکنم، اون پترن خودمو میزنم و میام و روی اون خطوطی که میخوام به این شکل در بیاد رو کلیک میکنم و این امکان بسیار بسیار جالبی است و کاربردی برای نمایش کار خودم. حالا به صورت پرزنت های مختلف میتونم تو کار خودم ارائه بدم. حالا نه تنها من، حالا بعدها ما توی بحث شیت بندی خواهیم رسید، نه تنها تو محیط سه بعدی این داستان کاملا قابل انجام هست، بلکه من حالا تو محیط های دو بعدی هم که برم و بخوام اینجا بذارید VG رو بزنم و لول رو خاموش بکنم که اینجا بره. خب فرض کنم من اینجا بخوام این دیوار، خطوط دیوار رو به یک شکل دیگری در بیارم. تو قسمت مودیفای، قسمت لاین ورک، فرض کنید میام رو حالت دمولیش یا مثلا میام رو حالت هیدن لاین و روی این خطوط کلیک میکنم و اینها رو انتخاب میکنم. و حالا نکته جالب این که من حتی اینها رو میتونم از لحاظ ترسیمی هم خب اینها رو یه تغییری تو کار داشته باشم. برای اینکه من بتونم یه تغییری روی این لاین ها داشته باشم، رو حالت لاین ورک انتخاب میکنم و میزنم و مثلا فرض کنید اینو میارم تا اینجا میکشم، یا فرض کنید مثلا میخوام اینجا یک خط دیگری استفاده کنم، میام مثلا روی میزنم، فرض کنید حالا این خطش هم پررنگ تر هستش، مثلا بیاد تا این دیوار اینجا ترسیم بشه. فرض کنید میخواد حالا دور این پنجره رو من پررنگش بکنم، دیگه نیازی نیست بیام حالا تنظیمات خیلی عجیب غریبی تو کار انجام بدم و از این استفاده میکنم. ویژگی اینجور لاین کشیدن چی هست؟ اگر پروژه من جابجا بشه، چون ما تو شیت اگر از لاین دیتیل لاین های عادی استفاده کنیم و پروژه رو جابجا کنیم، لاین ها جا میمونن اصطلاحا و بهش وصل نیستن مگر اینکه الاین بشن و به اون قفل بشن. الان من اگر این پروژه رو جابجا کنم، بذارید من حالت این ویو دابل یا اصطلاحاً تایل لاین رو فعال کنم. ببینید من الان این رو جابجا میکنم، اینجا با هم دیگه داشته باشیم. الان در حینی که من پروژه رو جابجا کنم، این خطوط هم باهاش جابجا میشن و این خب امکان بسیار عالی هستش که اگر من تو پروژه خودم تغییراتی ممکن اتفاق بیفته، من این لاین ها رو به این شکل داشته باشم. یه چیز دیگه هم به نام ویزیبیلیتی گرافیک هم داریم که در ویزیبیلیتی گرافیک ما میتونیم بر همه این استایل هایی که تا الان کشیدیم، چه اووررایت بای الیمنت چه اووررایت بای کاتگوری، اون رو ترجیح بدیم و بر همه غالب بکنیم. خب اینو چیکار میکنیم؟ ما میتونیم هم از طریق محیط پراپرتیز
اینجا ویزیبل گرافیک رو انتخاب بکنیم یا دکمه ویجی رو بزنیم و بیایم در قسمت مدل کاتگوری بیایم پایین لاین رو پیدا بکنیم، لاینز، و بیایم پایین حالا اون لاین هایی رو که میخوایم تغییر بدیم رو روش اعمال کنیم. به فرض مثال خب من اینجا لاین 2 0 ساخته بودم و اینو میخوام تغییرش بدم، یا رو لاین 2 0 اوورراید میزنم. این اوورراید برای هر چیزی که توی پروژه خودم با عنوان لاین 2 0 استفاده کردم اعمال میشه. الان من اینو فرضاً میذارم روی همچین پترنی، رنگش رو فرض کنید میام تغییر میدم به صورتی و ویتش هم فرض کنید که سبک‌تر در نظر میگیرم. اوکی و اوکی. میبینم که با اینکه این خودش یک استایلی داشته و یک حالا پترنی داشته، اون با پنجره ویزیبیلیتی گرافیک من بر همه اینها این موضوع رو اعمال کردم.